سالم که بود به ننم قول دادم، گفتم ننه متا ابدی هیچ کی بیشتر تو دوست ندارم. گفت ننه نمیتونی عزیزم. گفتم ما میتونم ننه، متونه بیشتر کاکا بابامم دوست دارم. ولی خواهی رفت تو مخم. از اون وقت به بعد خاطر هر کسی مو عزیز میشد این سوال از خودم میپرسیدم، یه بیشتر دوست داری یا ننت؟ راهنمایی که رفتم یه رفیق جنگی داشتم، همه روز بغل هم بودیم. از خودم پرسیدم یه بیشتر دوست داری یا ننت؟ گفتم خب معلومه ننه. 18 سالم که شد عاشق شدم. خوف برام داشت، رفتم تو خفا از خودم پرسیدم یه بیشتر دوست داری یا ننت؟ بازم گفتم ننه. ولی خود چند سال بعد یکی اومد تو زندگیم شد دین و ایمونو. ننه اومد بالای دستم گفت دیدی یه بیشتر ما دوست داری؟ راست میگفت، خاطره برای ما عزیزتر ننم بود. بغ کردم رفتم یه گوشه. اومد بالای دستم گفت بچه خون ناراحتی نداره، خون معلوم آدمی زاد بچهش بیشتر ننش میخواد.